اولین کاروان از علما و روحانیون اهل سنت جهت حرکت به سمت کربلا وارد مرز باشماق مریوان شده است. این کاروان از استانهای مختلف کشور و به منظور حضور در مراسم اربعین حسینی دور هم جمع شده‌اند. قطعا حضرت امام حسین علیه السلام راه اون برای امت اسلامی واقعا بی‌نظیر بود. اهل سنت هستیم، به صورت خودجوش در ارومیه با هم هماهنگ شدیم و یک کاروانی رو تشکیل دادیم به صورت خودجوش و می‌خوایم به زیارت امام حسین بریم. اگر اهل سنت علاقه و محبت و مودت نسبت به خاندان پیامبر نشان میدن بر اساس دو اصل مشترک، یکی کتاب خدا و یکی سنت پیامبر اکرمه. به گفته این روحانیون امام حسین علیه السلام محور وحدت جهان اسلام است. ائمه اطهار و اهل بیت پیامبر مرکز استقلال جامعه دینی و نقطه مشترک همه مذاهب اسلامی هست. وقتی که حضرت رسول صلی الله علیه وسلم میفرماید حسین منی و انا منی حسین، دیگه چی برای ما میمونه؟ یه ترکمن نیز ارادت خاصی به امام حسین داره و ارادتی که اهل تسنن نیز دارن کمتر از برادران اهل تشیع نیست. هرچه بودم هرچه هستم بر کسی مربوط نیست، بر امام مهربان خود پناه آورده. ان اومدیم حضرت آقا به ما نظر کنه که خدا بخواد روز قیامت با حضرت آقا محشور بشه.